حالا براتون پیش اومده که وارد یه خونه بچه دار بشید و خونه حسابی شلوغ و پلوغ و بی‌نظم و در هم ریخته باشه و در مقابل صبحونه دعا کنه بگه که خب من دیگه چون که بچه کوچیک دارم طبیعی خونم شلوغ و به هم ریخته باشه، من دوست دارم بچم راحت باشه، میخوام خیلی ریلکس بزرگ بشه. اما واقعا تا چه حد این قضیه صحت داره؟ یعنی آیا همیشه خونه کثیف و نامرتب داشتن به معنای تربیت بهتر بچه است؟ و اینجا قراره که با همدیگه تمام ابعاد و زوایای این قضیه رو بررسی کنیم. دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال روانشناسی کودک و نوجوانه. اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردین ازتون دعوت میکنم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله رو در حالت آل قرار بدید و همین الان به جمع دوستان ما اضافه بشید. ویدیو رو با یه مثال واقعی از خاطری که خودم دارم براتون شروع میکنم. یکی از دوستانم هستش که بچه کوچیک داره و از زمانی که یادم میاد من هرگز خونش رو تمیز و مرتب ندیدم. و دوستم جز اون دسته مامانایی هستش که همیشه اعتقاد داره که خب اگه خونه من شلوغه، بی‌نظمه، در عوض بچم راحته، من نمیخوام به بچم سخت بگیرم. من نمیخوام مرتب به بچم استرس تمیزکاری وارد کنم. و حتی یادمه که یه بار مامانش برای من تعریف میکرد که چون ما ارتباط خانوادگی داریم، میگفت اومده خونه دخترم و براش خونش رو جمع و جور کردم و مرتب کردم، اما به محض اینکه تمیزکاری ما تموم شده و نوام وارد خونه شده، یه دختر حدود 4-5 ساله داره، نوام که وارد خونه شده تمام وسایلی رو که من مرتب کرده بودم ریخته وسط خونه و تازه کلی سر صدا کرده که کی اینا رو مرتب کرده، کی اینا رو گذاشته سر جاش. و دوستم تازه به مادرش با دلخوری تذکر میده، میگه مگه من بهت نگفتم جمع نکن، چرا بچه منو اذیت میکنی؟ خب بچه‌م دوست داره اینطوری راحت باشه، حالا دیدی اینقدر جمع و جور کردی نتیجه‌ای نداشتش. اما این قضیه یا خاطره بهتره بگم یک سری نکات پشت پرده خیلی به نظر من فاجعه باری داره که حالا من میخوام اینجا تمام زوایای این قضیه رو با هم دیگه تو این ویدیو بررسی کنیم. اول بررسی کنیم ببینیم ریشه این قضیه به کجا برمیگرده. اولین ریشش برمیگرده به این که مامانها فکر میکنن که اگر خونه رو تمیز و مرتب بکنن این به معنای استرس وارد کردن یا اذیت کردن، تحت فشار قرار دادن بچه‌شونه. یعنی واقعا اینو فکر میکنن، حالا نمیدونن که واقعا درسته یا نادرسته. دوم برمیگرده به جامعه. حتی جامعه هم این تصور غلط رو جا انداخته که وقتی خونه تمیز و نامرتبه یعنی اون مامان عالیه، اون دیگه بهترین مامان دنیا هستش که با بچه خودش داره میسازه. و سومین قضیه هم برمیگرده به این که خیلی وقتا خود مادر هستش که واقعا حوصله تمیزکاری جمع و جور نداره، اما برای اینکه این قضیه رو توجیه کنه و عذاب وجدان خودش رو کم کنه میاد و اعلام میکنه که چون من بچه کوچیک دارم خب اشکالی نداره خونم کثیف و نامرتب باشه، در حالی که فقط یه توجیه برای اون کمکاری که خودش واقعا میخواد انجام بده. حالا بریم سراغ بخش دوم این قضیه، تأثیر واقعی محیط بی‌نظم روی بچه است که خودش چند تا زیر مجموعه داره. اولیش اینه که محیط بی‌نظم و شلوغ در واقعیت بیشتر باعث حواس پرتی و استرس و اضطراب بچه میشه. یعنی نظم محیط میتونه حتی به نظم ذهنی بچه ما هم کمک کنه. دومی که نظم به بچه امنیت میده، یعنی بچه‌ها در محیط‌های منظم احساس امنیت و آرامش بیشتری رو تجربه میکنن توی محیط شلوغ و به هم ریخته که جای راه رفتن هم حتی از بین وسایل توی خونه وجود نداشته باشه. سوم یادگیری الگوها برای بچه است، یعنی بچه‌ها مادر خودشون رو الگوی خودشون قرار میدن. فرقی نمیکنه که بچه ما پسر یا دختره، اولین الگویی که در زندگی داره برای یک بچه مادر اونه. یعنی بچه‌ها از روی اون رفتار و الگوهای رفتاری مادرشون که یاد میگیرن چطور باید زندگی بکنن. این نکته رو میخوام با همون مثالی که براتون گفتم توضیح بدم. یعنی زمانی که اون مامان بزرگ بنده خدا به من گفتش که من وسیله ها رو جمع کردم اما نوام به محض اینکه اومده همه چیز رو ریخته و بعد دخترم تازه گفته آره من که به تو گفتم جمع نکن دوست دارم راحت باشه، برمیگرده به این قضیه که خود اون مامانه دقیقاً همینجوری بزرگ شده، یعنی خصوصیت ذاتی خودشه. چون من این دوستم رو از قبل از این که اصلا ازدواج کنه واقعا میشناختم و زمانی که دختر خونه‌ام بود واقعا آدم منظمی نبود. یعنی هر موقع که یادم میاد من منزلشون میرفتم، اتاق خودش، کمد لباس خودش، حتی تخت خواب خودش به هم ریخته و نامرتب بود.
من واقعا به یاد میارم که مامان دوستم همیشه به من میگفت نصش فلانی خواهش میکنم یکم بشین باهاش صحبت کن با دخترم، بگو یه ذره مرتب و منظم باشه. الان همون مادر شده الگوی رفتاری بچهش، روشی رو در پیش گرفته که در زندگی انجام داده و الان فکر میکنه که توجیهش اینه که بچه‌م میخوام راحت باشه. وقتی بچه همیشه خونه رو بی‌نظم ببینه، برای اون منظم بودن واقعا عجیبه. من اینو یادمه که خونه این دوستم که میرم، گاهی اوقات حتی مثلا تخت خواب همیشه به هم ریخته است، حتی دوشک‌ها برای خوابیدن همیشه پهن هستن. و بعد دوستم میگه که دیگه گفتیم الان شب دوباره برمیگردیم، از صبح که از خونه رفتیم بیرون دیگه شب گفتیم برمیگردیم میخوایم بخوابیم. وقتی بچه همیشه زندگی اطراف خودش رو شلوغ و بی‌نظم ببینه، همیشه تخت به هم ریخته ببینه، وسایل ریخت و پاش ببینه، خب معلومه که براش عجیبه. وقتی جمع میکنید دوباره به هم میریزه. این مشکل در بچه‌ه نیست، این مشکل استرس وارد کردن به بچه به خاطر منظم بودن نیست، این الگوی رفتاری مادره که داره واقعا در وجود بچه نهادینه میشه. البته بخش سومی هم وجود داره که من اون رو قبول دارم. بخش سوم شامل افراط و تفرید میشه. یعنی بابا مامانایی که مدام در حال تمیزکاری و به شور و بساب تو خونه هستن، دیگه آسایش از بچهای خودشون سلب کردن. بچه بنده خدا جرأت نفس کشیدن هم نداره، کافیه مثلا یه چیز کوچولو، یه پوست شکلات هم باز میکنه مثلا بذار روی اوپن، کلی به بچه استرس وارد میکنن و باهاش دعوا میکنن که من الان خونه رو تمیز کردم، من الان خونه رو جارو کردم، تو چرا ریختی؟ پس منظور من از این که الگوی رفتاری بچه هامون باشیم اینه که نه از این دور بوم بیفتیم، اینقدر دیگه تمیز کنیم و بشوریم و بسابیم که بچه ما جرأت راه رفتن هم توی خونه نداشته باشه، حتی حق بازی کردن با وسایل خودش هم نداشته باشه. یعنی بچه وسیله‌شو پهن کنه بازی کنه، مامان از اون ور میاد میذاره سر جاش، دوباره دفتر نقاشی پهن کنه مداد رنگیاشو میذاره، دوباره مامان میاد میذاره سر جاش. یا وسواس، زیر مداد رنگیات هم حتی دستمال پهن کن، زیر دفترت هم چیزی بذار. دیگه این افراط بیش از حده. پس نه افراط شما مد نظر دارید، نه تفرید رو در حدی که به بچه بخواد واقعا استرس وارد بشه. حالا بریم سراغ مهمترین بخش این قضیه. پس ما چجوری میتونیم تعادل رو برقرار کنیم؟ یعنی چطور میتونیم هم یه خونه تمیز و مرتب داشته باشیم، همین که واقعا به بچه‌مون فشار و استرس وارد نکنیم که مدام تحت تسلط ما باشه که نتونه بنده خدا تو خونه نفس بکشه به اصطلاح و هیچ کاری بکنه، دیگه اصلا حق انتخاب رو ازش کلا سلب کنیم. چند تا راهکار خیلی اساسی وجود داره، من بهتون میگم که اگر به نظرم اجرا کنید میتونید تعادل رو خیلی خوب هم بین نظافت و تمیزی خونتون برقرار کنید، هم بین تربیت بهتر و استرس وارد نکردن به فرزند دلبندتون. گام اول مرتب کردن سریع و ساده است. یعنی قرار نیستش که خونه یه آدم بچه دار واقعا مثل خونه آدمی که بچه نداره همیشه برق بزنه، همه چیز خیلی تمیز باشه، مرتب باشه. همین که شما یه نظم کلی توی خونه برای خودتون و فرزندتون برقرار کنید، یعنی اسباب بازی ها سر جای خودش بعد از بازی، وسایل نقاشی مثلا لباسا سر جای خودشون قرار داشته باشن، این میشه دادن یک نظم کلی به بچه که یاد میگیری که باید یک سری وسایل در این محیط‌های مخصوص به خودشون قرار داشته باشن. گام دوم مشارکت دادن خود بچه‌تون تو نظافت و تمیزکاری خونه است. یعنی همونجور که باهاش وقت میذارید و بازی میکنید یا خودش بازی میکنه وسایلش رو پهن میکنه، باید از بچه‌تون بخواید که تمیز کردن خونه رو مثل یک بازی تلقی کنه. یعنی با همدیگه قرار بذاریم حالا کی میتونه سریعتر وسایل جمع کنه، کی میتونه لباسا رو بذاره سر جای خودش، کی میتونه اسباب بازی رو بذاره تو باکس مخصوص خودش، تا نظافت و تمیزکاری برای اون یک اوقات فرح بخش و لذت بخش باشه. برای اون بعدش یک جایزه در نظر بگیرید. مثلا اگه زودتر وسیله‌ها رو جمع کنیم سر جاش بذاریم، میتونیم زودتر کارتون مورد علاقمون رو ببینیم. یا اگه همه با هم دیگه کمک کنیم و خونه رو مرتب کنیم، میتونیم جشن بگیریم و بعدش یه بستنی بخوریم. یا میتونیم زودتر بریم به پارک، زودتر برسیم به جایی که مورد علاقه خودمونه. اینا همه میشه تشویق‌های کوچیکی که در عین حالی که بچه رو مشارکت دادین تو تمیزکاری خونه، الگوی رفتاری واسش درست کردیم و در نهایت بچه با خوشحالی میاد این کار رو انجام میده. بخش سوم اینه که آرامش مادر به معنای آرامش کودک. یعنی اگر مادری به خاطر بی‌نظمی و شلوغی ناراحت بشه و بچه متوجه بشه که مامانش از این شلوغی، از این به هم ریختگی احساس نارضایتی داره، پس قطعاً اون مرتب کردنه میشه بخش آرامش بخش قضیه، نمیشه بخش استرس آور یا بخش ناراحت کننده برای بچه. و گام چهارم اینه که بیایم و از یک روتین روزانه استفاده کنیم. یعنی قرار نیستش که ما همیشه از صبح تا شب در حال جمع و جور باشیم، همونجور که بهتون گفتم هنوز نذاشته ما برداریم.
یک روتین روزانه در نظر میگیریم. یعنی ما مثلا از صبح بازی کردیم، استفاده کردیم وسیله ها رو، الان قبل از رفتن بیرون اگه میخوایم بریم پارک یا بریم خرید یا به هر دلیلی میخوایم از منزل خارج بشیم، باید جزو قوانین روتین روزانه باشه که 10 دقیقه قبلش همه با هم دیگه کمک کنیم خونه رو تمیز کنیم تا بتونیم بریم بیرون. هرچی تمیز کردن طولانی تر بشه، خب بیرون رفتن به تعویق میفته. وقتی که شما چند بار قاطع بیستید و فرزندتون ببینه تا زمانی که مرتب سازی انجام نشه شما از خونه نمیتونین برین بیرون جایی که دوست داره برین، پس بنابراین میشه جزو روتین روزانه شما 10 دقیقه قبل از بیرون رفتن یا 10 دقیقه قبل از اینکه دیگه روز تمام شد و میخوایم بخوابیم، نمیشه با وسایل ریخته و به هم ریخته وسط اتاق بریم رو توی تخت خوابمون بخوابیم. پس این میشه ایجاد یک روتین روزانه. یه نکته خیلی مهمی هم این روتین روزانه داره که بهتون میگم از بچگی میتونید در بچه‌تون نهادینه کنید، اون چیزی که واقعا در زندگی شخصی خودم انجام دادم. پس طوری نیستش که بگم مثلا فقط دارم شعار میدم براتون. من دخترم از زمانی که کوچیک بود 1 ساله بود کلا عادتش دادم که هر کاری که دوست داره انجام بده داخل اتاق خودش انجام بده. وسایل به هم ریخته کنه، بازی کنه، هر کاری که دلش میخواد انجام بده رو تو اتاق خودش انجام میده. و ما اون حتی مرتب سازی روتین رو که میخواستیم قبل از خواب یا قبل از بیرون رفتن انجام بدیم فقط دیگه محدود میشد به اتاق خودش. این یه فایده خیلی بزرگ داره، یا میشه گفت حتی 2 تا فایده خیلی بزرگ داره. اول اینکه کل خونه همیشه به هم ریخته و بی‌نظم نیستش که تا یه زمانی یه نفر بخواد در بزنه تن و بدنمون واقعا بلرزه بگیم وای خونم چقدر شلوغه، چقدر بی‌نظمه. پس کلیت خونه به هم ریخته نیستش. در نهایت اینکه اگر مهمون سرزده‌ای هم برای شما بیاد دیگه اتاق دخترتون رو درشو یا اتاق پسرتون رو درشو میبندید و خب بقیه خونه تمیز و مرتب هستش. دومی که بچه براش نهادی نمیشه. وقتی شما زمان بچگی فقط وسایلشو میاره بیرون دوباره با لطف، اثر محبت، بدون دعوا، بدون حتی کلام وسیله رو بردارید برید تو اتاق خودش، اینجا جای بازی کردنه، اینجا جای به هم ریختگی هستش، همیشه یاد میگیری که باید هر کاری رو که میخواد انجام بده واقعا تو اتاق خودش انجام بده و بعد تمیز کردن اون اتاق خودش هم خیلی آسان‌تر و راحت‌تر از تمیز کردن کل خونه شلوغ و بی‌نظمه. بنابراین جمع‌بندی که میتونم آخر ویدیو بهتون بگم اینه که خونه شلوغ و نامرتب داشتن به معنای تربیت بهتر بچه نیست. همونجور که خونه تمیز و مرتب داشتن همیشه به معنای بزرگ کردن فرزند سالم و درست نیستش. پس نه افراط و نه تفریط هیچ کدومی وسط جایز نیستش. باید جوری رفتار کنیم که در عین این حالی که الگوی رفتاری میشیم و میتونیم به زندگی خودمون نظم و سر و سامونی بدیم، بچه‌مون رو هم بدون استرس و تنش بیش از حد در محیط بزرگش کنیم. بسیار خب دوستان خوبم، خیلی خوشحال شدم که تا اینجای ویدیو من رو همراهی کردید. امیدوارم که تونسته باشم اون چیزی رو که واقعا حق مطلب هستش براتون رسونده باشم.